درود، وقتتون بخیر و خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما و رسیدیم به نیم سال دوم. بله، شما عزیزان شهریوری بالاخره سلطنت رو به مهر ماهی ها دادید. اما بریم با هم داشته باشیم برای شما شهریوری های عزیزم فال و پیشگویی ماهانه برج مهر رو از کارت های تاروت. قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو انجام بدید تا انرژی خوب خودتون توی فالهای خودتون هم جای بگیرن. البته اگر دوست دارید اولین کسی باشید که از ویدیوها استفاده میکنید، زنگوله رو هم بزنید. برای شما شهریوری ها بر بزنم این کارت ها رو تا اینکه با هم ببینیم در این ماه برای شما چه اتفاقاتی میتونه پیش رو باشه از گذشته به حال و آینده. برگه از شانس و کارتی که میتونه نشون دهنده یک چالش یا یک اخطار باشه. در پایان هم از کارت های اوراکل ماه برای شما پیشنهادات رو بازگو میکنم. خب بریم فال رو شروع کنیم برای شما شهریوری های عزیزم. اول هم از اونجایی که به ما میگه چه چیزهایی در گذشته بودن که هنوز و همچنان میتونن در این برج تاثیرگذار باشن. اول از همه خبرهای در مورد دیورس، طلاق و یا جدایی یا تایید یک استعفا پیش رو هست، چون این برگه خلاص شدن از یک ارتباط سمی هست. یعنی برای شمایی هست که رابطتون رو به جدایی بوده، دادگاه پاسگاه داشتید، مشکلاتی داشتید، اصلا روی آرامش رو ندیدید. بالاخره در این برج خبرهای جدایی میتونه اتفاق بیفته. یا اگر شما از یک محیط کاری استعفا داده بودید و دیگه نمیخواستید با اونا کار کنید، هی میگفتن نه نمیشه، بالاخره در این برج قبول میکنن این مسئله رو و بدون جنگ و خونریزی هست که شما از این محیط خروجی دارید. یعنی بدون اینکه شما یا این افراد تلخی داشته باشن از این محیط خارج میشید. یک فرصت دیگری هم هست از اینکه از یک شراکتی با یک آدمی که باعث شده شما محدود بشید. یعنی شما مهارت دارید، استعداد دارید، شراکت با این آدم خیلی شما رو اذیت میکنه، خیلی شما رو تحت فشار قرار میده. بدونید فرصت این وجود داره که شراکت های تازه با آدم های جدیدی هم داشته باشید که هم فاز و هم انرژی شما هستن. یکی از کارت های بازگشت رو میبینیم، احتمال برگشت فردی رو که البته فاصله مکانی از شما داره. یعنی این آدم در شهر دیگری هست، استان دیگری هست، شاید حتی به خاطر تحصیل و یا کار مهاجرت کرده. این آدم به سمت شما برمیگرده، ولی علت برگشت رو بذارید بهتون بگم که چه چیزی است. علت برگشت این نیست که این آدم عاشق پیشه هست یا خیلی به شما علاقمنده. علت این هست که به شما نیاز داره. از دیگرانی آسیبی دیده که فکرش رو نمی‌کرده. از ارتباطاتی جدا شده که بهش ضربه و لطمه وارد کرده و حالا برمیگرده به خاطر اینکه به شما نیاز داره. پس مراقب باشید، این بازگشت شاید خیلی مثلا برای شما عاشقانه نباشه، ولی خب این فرد حضور دوباره‌ای داره و شاید بخواد جبران کنه، ولی نباید 100% اطمینانتون رو روی این آدم بگذارید. اما در مورد یک مسئله مهارتی، یک چیز تحصیلی، اگر یه مدتی بوده که میخواستید یک شاخه تحصیلی رو آغاز کنید یا میخواستید که یک انتقالی رو از کار یا تحصیل داشته باشید، موافقتی رو با یک انتقالی برای شما هم در این برج یا از این برج میبینید. معمولا برگه نشون دهنده شروع تازه هست، محیط کاملا متفاوت هست، محیطی هست که شاید شما رو به یک خواسته، حاجت بزرگ بتونه کم کم نزدیک کنه، یا حداقل با این تغییری که انجام میدید به خواسته های قلبی و انرژی که دوست دارید نزدیکتر میشید. یکی از برگه هایی رو هم میبینیم که اگر یک آدمی در اوج بیماری و مریضی هست و دقیقا مشخص نیست که از بیمارستان قرار هست بیاد بیرون یا نه، چون از برگه های دور شدن از مریضی و خلاص شدن از مریضی رو میبینیم، آدمی که در بیمارستان از اقوام و خویشان و نزدیکان بستری بوده و خیلی نگرانش بودید، از این محیط بیرون میاد و میتونه حالش بهتر بشه. پس الان فرصت دوباره هست اگر میخواید محبت، دیدار و ملاقات با این فرد رو داشته باشید. یک سری سفرهایی در این برج برای شما اتفاق میافتن که تمام دلمردگی های شما رو تمام میکنن. یعنی اگر شما خسته شده بودید از اینکه کار زیاد میکردید، همش باید پول ذخیره میکردید، از اینکه باید همش دو تا چهار تا میکردید، این مسئله کنار میره و روزنه‌ای برای شما وجود داره که یک سری سفری رو، گردشی رو، دوباره آشتی با طبیعتی رو داشته باشید که خیلی روی انرژی های شما تاثیر مثبتی رو بر جای میگذاره. انگار دوباره روی زندگی خوب رو یا روی سفرهای خوب رو برای شما میتونه ایجاد کنه.
اما بریم به سراغ کارتایی که مربوط به میانه این برج هستن. تم اصلی و زمان حال هستن. اول از همه حکم و یا اخبار قانونی رو برای شما میبینیم. حمایت های فردی که میتونه خودش یکی از اقوام و یا آشنایان باشه و حمایت این فرد باعث این میشه که شما میتونید یا یک کاری رو راه بندازید یا در یک محیط اداری و قانونی یک معضلی رو تموم کنید. مثلا اگر به دنبال تایید شدن یک مدرکی بودید، این آدم بهتون کمک میکنه که این مدرک تایید بشه. اگر شما مشکلی با یک اداره‌ای داشتید، مشکل مالیاتی بوده یا مشکلی برای مسائل بیمه بوده، این موضوع هم برای شما حل و فصل میشه. این آدم حدود سنی 40 تا 47 سال شاید باشه و البته یک مقدار سبز رو هست، ولی فرد خیلی قدرتمندی هست، یعنی ارتباطات بسیار خوبی داره، از اقوام و یا آشنایان میتونه باشه. اما سفرهایی که میتونن از وعده زمانی 12 تا 25 برای شما اتفاق بیفتن یا اسباب کشی هست در این کارت. به خاطر اینکه اسباب کشی ناگهانی رو نشون داده، اینجا میبینیم که یک آدمی با اجاره و رهن قبلی ممکنه موافقت نکنه. یعنی شما حتی بهش میگید که مثلا من میخوام یک پول بیشتری رو به تو بدم، میگه نه من نمیتونم دوباره اینجا رو بهت اجاره بدم و برای شما نقل مکان ناگهانی دیده شده. بنابراین از همین حالا آگاه باشید. فردی که میخواید باش قرارداد دوباره منزل و یا ملک رو ببندید ممکنه موافقت نکنه. به فکر جای جدید باشید. و البته نقل و انتقال برای شما حتی بهتر دیده شده، یعنی این جابجا شدن به نفع خود شما هست، برای خود شما هست که میتونه مثبت باشه. اما این دو برگه نشون دهنده آشنای پیشینی هم هست که ابراز علاقه میکنه و خود این آدم جز متولدین آتش دیده شده، یا پاییز یا آتش، یعنی یا فروردین یا مرداد یا کلا پاییزی هست. این آدم رو میشناسید، از دوستان خواهر و یا برادر شما هست. قبلا باهاش یک آشنایی مختصری داشتید، حالا ارتباطات خانوادگی و دوستانه داشتید، الان میاد برای یک موقعیت عاطفی جدی، یک قدم جدی رو برمیداره که شاید مسائل احساسی تازه و آینده داری رو برای شما بازگو کنه. این فرد رو با قد و قامت نسبتاً بلندی میبینیم و فردی هست که ابروهای کشیده یا چشمان نسبتاً درشتی داره. اما در روزهای میانی این برج یکی از برگه های سانحه و حادثه و اتفاق ناگهانی رو نشون داده که به خاطر بی‌حواسی خود شما هست و به خاطر ترک منزل هست. اگر در محیط خونه چیزی رو روشن گذاشتید، حتما اطمینان حاصل کنید که خاموشش کردید. اگر در محیط منزلتون قبل از مسافرت میخواید وسیله با ارزش رو بذارید، بدونید شاید دزدی و یا سرقتی وجود داشته باشه. از همه مهمتر این که یک آشنایی هست، یکی هست از اقوام که چشمش روی یک وسیله شما هست. اگر شما قرار میزبان آدم‌هایی باشید، لوازم با ارزش خودتون رو دم دست نذارید که بعداً هم نگید که آخ دزدیده شد واخ دزدیده شد. بنابراین این بی‌حواسی خود شما هست که میتونه باعث یا دزدیده شدن چیزی بشه یا برداشته شدن چیزی بشه. یک هدیه و گیفتی رو میبینیم وسط این برج که خیلی ناگهانی بهتون میرسه. یه خورده تعویق و تأخیر داشته، یعنی دیرتر از تولد شما هست ولی ارزشش رو داشت. بدونید که یک خریدی برای شما میشه، هدیه‌ای رو به طور ناگهانی میگیرید، یک مسئله مهمی هست که پولی هست. قراردادهای ملکی هم میتونن امضا بشن که مربوط به همون یا نقل مکان شما هست یا میتونه برای اسباب کشیتون باشه. بریم به سراغ کارتایی که مربوط به پایان این برج شما هستن و البته کاری که اگر پایان این برج انجام بدید خیلی خیلی مهم خواهد بود. مراقب دوستی ها و ارتباطات دوستانتون باشید. الان وقت دشمن تراشی نیست. دشمن تراشی بین دوستان ممکنه برای شما آسیب زننده باشه. سعی کنید روابط رو در چارچوب های منطقی که خودتون همیشه خوب تحلیل میکنید نگه دارید. یه دفعه قاطی نکنید همه چی رو به هم بریزید، چون الان به نفع شما نیست. یک ارتباطی ممکنه به یک قطع کامل برسه، یک ارتباط احساسی که شاید 10 هفته از آغاز شده و این آدم خیلی قولهای زیادی رو به شما داده بوده، خیلی عزیزم گویان بوده. متوجه میشید که به دنبال سوء استفاده از شرایط شما و از موقعیت شما بوده. این ارتباط تمام خواهد شد، اما این دو برگه در کنار هم یک مسئله مهم دیگری رو هم میگن. اینکه اگر میخواید به یکی از دوستانتون در 7 روز پایانی این برج اطمینان کنید برای اینکه یک راز خیلی مهم رو بهش بگید، متاسفانه دقیقاً از همین راز سوء استفاده میکنه و باعث جنجال‌های خیلی خیلی بزرگی میشه. چیزی آشکار میشه که اصلاً الان نباید بقیه میدونستن و اصلا صلاح نبوده. مراقب درد و دل با دوست یا با همکار باشید که حسابی شما رو گیر میندازه.
اما در مورد یکی از برگه‌هایی می‌بینیم که برای ثبت نام و رجیستر هست. چون یکی از کارت‌هایی رو می‌بینیم که شاید شما به این ثبت نام و رجیستر و قرعه کشی و اینا خیلی اعتقاد نداشته باشید. ولی اگر پایان این برج یک اتفاقی هست برای قرعه کشی هست، حالا یا برای ثبت نام خودرو هست یا برای یک مسئله اینطوری است. اگر پایان این برج رو انجام بدید در سال بعد نتیجهش رو می‌بینید، چون انتخاب شدن مربوط به شما میشه. موفق شدن اول به دست شما میرسه. محقق شدن اول برای شما خواهد بود. در روزهای پایانی این برج واریز مال را هم میبینیم. واریز مالی هست، پولی هست، نقدینگی هست. اگر برای فروشی هست، فروش رفتن یک ملک هست و پولی به دست میرسه، حجم مالی که میتونید یک کار بزرگ باهاش انجام بدید یا یک خرید بزرگ رو داشته باشید، خریدی که توی محیط زندگی شما کیفیت و رفاه رو میتونه ایجاد کنه. یا منظور این هست که کسی که از شما پولی رو قرض گرفته بوده و ماه قبلی باعث شده بوده که یه خورده توی تنگنا قرار بگیرید، این پول رو بهتون پس میده که الان هم در برگه دیده شده. سعی کنید ارتباط با این آدم رو کمرنگ کنید چون حالا در کارت بوده. یک موقعیت پیشنهاد کاری هم هست برای پایان این برج. یک کاری هست که شما باید توش سرمایه گذاری کنید. خیلی توش عجله نکنید، بعداً میفهمید که اونقدر هم مثبت نیست. برگه شانس شما، حق انتخاب های شما، مسافرت های شما، انتقالی شما و این هست که تمامی زحماتی که در فصل قبلی یعنی تابستان داشتید برای شما در این برج جبران میشه. اولا محبوب شدن، معروف شدن، بزرگ شدن یک بیزینس هست. دو، به رونق رسیدن یک کار هست. سه، دوستان تازه هست، محیط جدید هست. انگار رفت آمده با دوستان و تفریحات شما از این برج بیشتر میشه و کلا حق انتخاب زیاد دارید و این خیلی چیز مهمیه. به خاطر اینکه از یک تنگنایی که همش فکر میکردید خب من که چاره‌ای ندارم، چرا دیگه چاره‌ای خواهید داشت. و معمولا این برگه نشون دهنده تایملاین های یا دوم هست یا 12 هست یا 22 هست. این روزها هم شانس به همراه شما هست. در مورد انتخاب ها انگار نشانه هایی رو میبینید و به نشانه ها دقت کنید. نشانه هایی که به شما میرسه شاید سیرکل باشه، دایره باشه یا کروی باشه. به اونها دقت کنید، اونها برای انتخاب خوب هستن. مثلا اگر آدمی هست که یک حلقه ای داره که روی حلقش باز هم حلقه داره، مثلا منظور این نشانه هست. یا آدمی هست که تتوی دایره‌واری داره، این آدم هست که میتونه مسیری باشه که شما باید پیش رو بگیرید. اما در مورد برگه چالش شما، اول از همه برگه جریمه هست. روز 3 هست، 13 هست و 23 هست. یعنی اینکه اگر یک جایی برید جریمه میشید. اگر رانندگی میکنید ممکنه جریمه اتفاق بیفته که اصلا متوجهش نشید و ضرر برای شما خواهد داشت. دوم، عجله کردن هست. عجله در روزهای سوم باعثه که اتفاقی است، مثلا باعث میشه شما انگشتتون در بره یا بشکنه، کمرتون گرفتگی داشته باشه یا پاتون رو بکوبید به گوشه دیوار. حواستون باشه تو این روزها. و یک مریضی کوچولو رو هم میبینیم که ممکنه با این مریضی خیلی کوچولو شما چالش شما اینه یه دفعه بری تو فاز اینکه وای من دیگه از این مریضی بیرون نمیام، دیگه این آخر منه. کجا آخر منه؟ یه مریضی ساده است، تموم میشه دیگه. چالش شما اینه که با این افکار وحشتناک تهاجمی خودتون مقابله بمس کنید. ارتباطات راه موفقیت شما هستن. همونطور که به شما گفته شد دشمن تراشی نکنید، در چارچوب‌های دورادوری ارتباطات رو حفظ کنید. سعی کنید زرنگ باشید، توی روابطتون سیاست داشته باشید. الان زمان این هست که دیگران باید بهتون کمک کنن، پس اونها رو دور نندازید. اما هر چه بیشتر به دیگران کمک کنید بدونید همونقدر بیشتر در زندگی خودتون جای میگیره. حتی اگر آخرین کمک ها به یک سری از افراد هست، این آخرین کمک رو انجام بدید. بدونید کمک کردن به بقیه روزی خود شما رو و حتی شاید رفاه زندگی شما و کمک های کائنات رو بیشتر کنه. بنابراین وقت دادن هست. هر آنچه که بدید همون رو پس میگیرید. کائنات نگاهش در زندگی شما هست. با افرادی که جز متولدین باد و آب هستن سعی کنید تولرنس بیشتری داشته باشید و باهاشون کنار بیاید. یعنی خرداد یا تیر، مهر یا آبان یا بهمن یا اسفند. برای شما عزیزان شهریوری برای این برج مهر بوده.